شیرین جون مرسی، خیلی خوشحالم که اومدین به پادکست ماراتون. خوشحالم که باهاتون صحبت میکنم. سال نوتون اول مبارک باشه. سال نو مبارک. Thank you for having me. مرسی که منو دعوت کردیم. خواهش میکنم. مرسی که قبول کردیم. مرسی. امیدوارم سال خیلی خوبی باشه، هم برای شما هم برای ایران. واقعا نمی‌تونی واقعا. زنده باشین. من یه معرفی اول از شما میکنم، یه معرفی کوچولو، ولی بعدا دیگه میسپارم دست خودتون که بگین که چی کارا میکردین. خانم شیرین گودرزی عزیز، سالها توی تک بودین، توی آمریکا هستین، توی شرکت دل کار میکردین، بعد یه فاوندیشنی با همسرتون آقای ساسان گودرزی دارین که دخترایی که میخوان توی کامپیوتر ساینس تحصیل کنن رو فاند میکنین و بهشون کمک میکنین، به خصوص کسایی که از ایران تازه اومدن. اگه حالا هر جایش رو اشتباه کردم شما بگین. و الان میدونم که آتر یا نویسنده هستین. یه معرفی کوتاه دیگه خودتون بگین که چجوری شروع کردین، از کی و بریم جلو. خیلی ممنون. دوباره مرسی برای دعوتتون و سال نو مبارک. انشالله که واقعا سال خیلی خوبی واسه همه باشه، همه به خصوص مردم تو ایران. واقعا من سال 85 که تقریبا 16 سالم بود اومدم امریکا، نیویورک وارد شدم، جایی که همه خاله هام و پدر بزرگ مادر بزرگم اینجا بودن. ولی قبلش let me back up for a second. من بچه آبادانم. آبادان به دنیا آمدم. تا 10 سالگی تو آبادان بودم. بعد جنگ ایران و عراق که شروع شد، متاسفانه ما was a mandatory evacuation، چون خیلی بدجور شروع کردن residential area رو بمبارد میکردن و انقدر بد بود که روز روشن مثل شب تاریک میشد. ما بعد مثلا روز روشن با چراغ میرفتیم بیرون و انقدر سموک از مال بمبا زیاد بود که گفتن که تمام مادرها و بچه ها بعد از شهر برن بیرون برای 2-3 روز بعد برگردین. بعد من پدرم تو شرکت نفت بودن، although he wasn't خودشون directly مثل soldier فایت نمی کردن in front line، ولی همشون موندن که ساپورت باشن برای سولجرها، به قول معروف مثلا غذاشون بدن یا کسی اگر اینجرد میشد بیان. به هر حال اونا موندن. ما آمدیم، فکر کردیم 2-3 روز میگذره و that was 1980 and I never went back. ما اومدین آمریکا که نه بعد شروع کردیم از آبادان رفتیم اهواز، چون گفتیم این 2-3 روزه، یعنی فقط توتبراش و لباس خواب برداشتیم و اومدیم بیرون. That's it. هیچی دیگه، چون واقعا فکر کردیم 2-3 روز بعد برمیگردیم شهرمون. من هر موقع صحبت اینو میکنم خیلی ایموشنال میشه. حق داریم. ببخشید. رفتیم اهواز، بعد شروع کردن اهواز رو بمبارد کردن. رفتیم بهبهان، خلاصه از یه شهر به یه شهر دیگه رفتیم دیگه. آخر سر وارد تهران شدیم. خب همین چند نفر از دوستا بودیم، مادرها بودن و بچه ها، هممون به هر حال یه فامیل تو تهران داشتیم دیگه. اومدیم تهران و we never went back. یعنی ما همه خونمون با خاک یکسان شد. من با بابا حدود 40 روز اصلا کانکشن اصلا نداشتیم، نمیدونستیم زندن نیستن. anyways دیگه اومدیم تهران. بعد دیگه یه 5 سال تهران بودیم که بعد شروع کردن تهران و 1985 جنگ تو تهران شد که دیگه اون خیلی وحشتناک بود، چون first of all I was older, I could understand more. بعدش هم وقتی که شهر کپیتال رو شروع میکنن civilization و بمباردون میکنن، اون یه لول وحشتناک دیگه بود. درسته. و اونم اصلا یه استوری خودشو داره دیگه. ما یعنی همیشه ما برنامه داشتیم که یه روزی، من همیشه برنامه بود که من دیپلمم ایران بگیرم بعد بیام امریکا. دوست داشتم، پلنم این بود که دیپلمم تو ایران بگیرم، ولی اینقدر دیگه وضع بد شده و اون موقع همین مورالیتی آفیسر و این چیزا و منم انقدر همیشه بچه خوبی بودم. I always چی میگن I followed rules همیشه because I just didn't want to get in trouble. anyways اون اتفاق که افتاد دیگه ما آمدیم امریکا. یعنی
گفتیم به جای اینکه، یعنی یه دیسیژن خیلی بزرگ برای پدر مادرم بود. گفتن که به جای اینکه 3 سال وایسیم شیرین رو بفرستیم، من برادر بزرگم اوردی اومده بود امریکا که بره کالج، گفتیم که خب یه 3 سال زودتر دیگه اومدم امریکا و 16 سالم بود و دیگه های اسکول تمام کردم. اونم خودش اون چپترم خیلی چپتر خیلی سختی بود، با وجودی که دوران خیلی سختی بود تو ایران برای من و فشرده بود و واقعا هیچ ما رایتی نداشتیم به عنوان یه دختر جوون یا هر کسی، نه تنها دخترها، پسرها، پدر مادرها، هیچی. من یادمه توی آپارتمان تهرانمون، من آشپزخونمون فیس میکرد خیابون اصلی رو، نه خیابون اصلی، یعنی خیابون که خونه ها بودن توش. وقتی ظرف میشستم تو سینک، اگه ماشین مورالیتی آفیسر چیز میشد، من داک میکردم. این تو خونه خودم من احساس یعنی میترسیدم، اینقدر وحشت تومون بود. anyways با وجودی که میگم اینقدر سخت بود، وقتی اومدم نیویورک خیلی برام سخت بود، چون با وجود این دوستامو ول کردم اومدم and that's all I knew, right. و اصلا دوست نداشتم چند ماه اول، برام سخت بود، گریه میکردم هر شب، میخواستم برگردم ایران و من یادم مام بابام تا صبح چقدر they had long conversation، بخاطر اینکه اونام براشون یه decision خیلی بزرگ و سنگین بود که آیا اونام ول میکنن هرچی دارن ایران و بیان از صفر شروع کنن امریکا. و اون decision بود که کردن for our better future و knock on wood it all worked out. من های اسکولم و هیکسفیلد های اسکول تو نیویورک تمام کردم. بعد I decided to go for computer science. بچلرم تو computer science گرفتم چون میدونستم بهترین فیلدیه که would open doors for me. I didn't really care for the field. I didn't like programming. ولی میدونستم پیچ passionate چیزی به خصوصم نداشتم. مثلا خب خیلی بودن میدونستن میخوان دکتر بشن، خیلی میدونستن میخواستن انجینیر بشن. من I was open to everything and anything و تشویق شدم که برم کامپیوتر ساینس، چون مثل گفتن یه تیکت خوبیه که it will open up a lot of doors and sure enough it did. دقیقاً اون سال به نظرم خیلی تصمیم چیزی بوده. اون زمان یعنی چه سالی میشه؟ 1987 88 فکر میکنم که اون زمان هنوز تک خیلی اینقدر اون نبود. آره دقیقاً و همون دوست داشتن که هنوز پزشک باشن. دقیقاً. آره دقیقاً. و خب درسته. بله و من 88 دیگه شروع کردم کامپیوتر ساینس و وقتی که گریجویت شدم اونم دیگه میگم هر چپتر زندگیم خودش یه استوری کامل. I can talk for hours on each chapter. ولی من به خاطر همین هی اصرار داشتم بهتون خیلی ساعت طولانی با هم صحبت کنیم. هر چقدر من امروز فقط I'm flexible so اگه هر سوالی دارین از هر قسمتی feel free که شما به من بگین من کجا بیشتر حرف بزنم کمتر حرف بزنم. So anyways the good news was خب اینم بگم به خاطر اینکه I think this is inspiring for maybe many people. وقتی که من های اسکول اومدم خب you had to take English as a second language و برای من I refused to do that. I just felt like it was a step down. یعنی به غرورم برخورده بود که من I'm not gonna take English as a second language. منم مثل بقیه هستم خود امریکایی‌ها. I'm gonna work hard و واقعا literally تا 3 صبح من هر روز صبح با یه دیکشنری انقدر گنده بغلم I literally had to look up every word in dictionary to study کنم. مثلا anatomy برداشته بودم، شکسپیر، نمیدونم ریاضی اینا آسون بود چون همش نمره بود. I never studied and I always aced it. ولی خب سابجکت های دیگه خیلی سخت بود. ولی خب I worked hard. I ended up getting a scholarship که برم کامپیوتر ساینس بخونم. So it was I worked hard and it paid off. So وقتی که scholarship گرفتم I think within the first couple of months after high school the teachers had asked me to go back and با بچه ها صحبت کنم که بگم you know there's a happy ending. You know I struggled a lot in high school. I hated it. ولی هم culturally, socially, academically همش خیلی سخت بود. خیلی سخت بود. و فکر میکنم که اون زمان اگه اشتباه نکنم خب ایرانیام یه ذره توی آمریکا
به خاطر اتفاقایی که افتاده بود شاید پذیرفته نبودن هنوز. دقیقاً it was very hard. بله. ولی همیشه از قبلا این personality داشتم که take things lightly. مثلا یادمه میگم برام خیلی مهم بود که to get accepted in the community of the Americans and I wanted to be one of them and ولی pride داشتم که ایرانی هستم. So like I went out of my way to tell people where I'm from and what I'm about. So it's like این urge داشتم که به مردم یاد بدم. بعد یادمه یه دفعه تو کلاس هیستوری نشسته بودیم، بعد امتحان داده بودیم، ریترن کرده بودیم، بعد گرید داده بودن، بعد پس داده بودن که بریم دور کلاس یکی یکی مثلا هر کسی یه سوال میخون با جواب درست که بعد از امتحانی که داده بودیم. بعد من هی شمردم، گفتم اگه از این وری بره معلم مثلا شماره 18 به من میخوره. هی خوندم میک شور کنم اکسنت ندارم این چیز میذارم. بعد گفتم اگه از این وری بره مثلا شماره 10 به من میخوره. هی خوندم. I was ready perfect. خلاصه اومد به منو شروع کردم سوال خوندم. بعد یه کلمه انگلیسی بود Waterloo که apparently it's a place in the States. Canada. Is it Canada? Okay, I still don't know. Yeah. I think I was traumatized after my experience. I never know where it was. Yeah, Waterloo is in Ontario. Exactly, I think so. So Waterloo, you know, water and then LOO, but it's all lowercase. So من فکر کردم it's water 100. The LOO look like a... So همچین با confidence گفتم الش که ال کوچیک بوده. آره دیگه گفتم water 100. همه بچه‌ها زدن به خنده. They thought it was cute. ولی انقدر من embarrassed شدم که خدا میدونه. My point was وقتی که graduate شدم scholarship گرفتم I went back and told the story to the students که you know I had embarrassing moments. I didn't know how to speak a word of English. ولی I worked hard and here I am. So anyways, that was that story about high school. بعد دیگه گریجویت شدم که کالج. من مامان بابام موو کردن اورلندو به خاطر که بابام کارشون عوض شد ترانسفر کردن که منم اومدم اورلندو چون دوست داشتم با مامان بابا باشم. And I was lucky enough to land a job at Sprint as an ATM engineer, ATM and frame relay. This is like goes back, I'm outdating myself, many years ago. So I landed my first job and I loved it. And انقدر کارم خوب بود که they put me on a program called a training management program or something. هر چند ماهی هی پوزیشن های مختلف منو میذاشتن که پریپرم کنم for management. So مثلا یه چند ماه تکنیکال بودم، چند ماه رفتم تو فایننس، چند ماه تو management، چند ماه تو program management, project management. خلاصه به قول معروف به من experience دادن in a very short time because they saw me as a good candidate to be able to do that. بعد خلاصه من فکر کنم اون 5 سالی که با اسپرینت بودم اصلا بعد از اینکه کارم رو انجام دادم به عنوان technical position they promoted me to second level manager. یعنی من داشتم I had managers reporting to me. So و اونم was challenging بود. As a 20-some-year-old woman I had people who were like my grandfather's age reporting to me که قبولم نداشتن. چجوری منیج کردین؟ جانا؟ چجوری منیج کردین؟ With a lot of it was hard, but again I think that's where I learned to have confidence. I practice confidence every day. به خاطر اینکه من بعد کانفیدنس داشتم به خودم که اونام به من ریسپکت و کانفیدنس داشته باشن. ریسپکت باشون of course همیشه of course with a lot of respect چی میگن احترام و کارشون رو قبول داشته باشی چون you know معلومه یه دختر 20 سال 20 اومده تو کی هستی که بخوای به من بگی من مثلا بیچاره یارو 30-40 سال بود اونجا کار میکرد تو کی هستی که به من بگی من چیکار کنم. It was very challenging ولی it was very rewarding ولی خب خیلی سخت بود but they all loved me after a while just because they learned to rejection هم داشتید؟ Of course especially خانومایی که
they just didn't believe in me. They didn't like, who are you که به من بگی من که بعد the hardest part was when I had to do their performance reviews. وقتی آخر سال میشد بعد بنشستی performance review، حالا کی بونس بگیره، کی ریز بگیره، کی نگیره، کی رو fire hire. خلاصه at an early age in my 20s I learned to do that. So that was a very good program. خیلی خوب. و اینش خیلی برام جذابه که خیلی جالبه. مثلا میشه چه سالی؟ سال 1992 93 احتمالاً. بله میشه مثلا 90. خب من 92 شروع کردم کار کردم. So 92 I started my career. چون 88 to 92 کالج بودم. 92 شروع کردم. 93 شروع کردم. همون مثلا 96 95 96 97 اینطوره. بله اینکه این ساپورت وجود داشته برای اینکه شما از یه پوزیشن منیجریالی که داشتید که بتونید پروموت بشید و اینو ساپورت میکردن. این خیلی برای من جالبه که الانم، یعنی خب اون زمان خب خیلی چندین سال پیش بوده که این سیستم وجود داشته، یعنی یه کیپبیلیتی هایی رو توی شما میبینن، یه استعدادی رو توی شما میبینن که اونو میان ساپورتش میکنن برای اینکه شما برید به لیول های بالاتر. و اینکه الانم من توی کمپانی‌ها خیلی زیاد میبینم اینو و خیلی برام جالب بود که ببخشید خب توی ایران همچین چیزی، من تمام سالایی که کار کردم توی ایران کار کردم و همچین چیزی رو نداشتیم. اینجا میبینم که توی شرکت‌ها آدم‌ها کوچ دارن، منتور دارن، سپانسر دارن و این سه تا با هم دیگه متفاوته. بله. یعنی کوچ بیشتر سافت اسکیلز رو به آدم یاد میده، منتور توی هارد اسکیله و اسپانسر اون کسیه که نه اینکه اسپانسر مالی نیست، اسپانسرش میشه و اینکه بتونه توی کمپانی پروموت بشه این آدم بره بالاتر. و خب خیلی برام جالبه که شما الان اون سال 1996 توی اسپرینت کار میکردین و ظاهراً یه همچین سیستمی بوده که شما رو ساپورت کنه. بله. و این واقعا I'm very grateful for he was my first boss and he was my boss's boss. David Ham, I never forget him. و he believed in me. He truly believed in me and he invested in me to go through this program. و من تنها فیمیلی بودم که through this program را داشتن و میگم there were select people که میذاشتن تو این پوزیشن. بعد مثلا چند تا همکار دیگه داشتم که پسرای جوان بودن مثل من که رفتن تو این پروگرام، ولی من I was the only female و he always challenged me and I'm forever grateful بخاطر اینکه اگه من هیچ وقت میگم تو این پوزیشن خیلی پوزیشن سختی بود که منو گذاشتن توش، ولی خب I learned a lot. من 5 سالی که اسپرینت بودم واقعا مثلا I don't know 15 سال experience گرفتم توی short time خاطر که it was an expedited program. بعد من اون کمپانی بودم تا سال بعد من با شوهرم میت کردم. سال 95 ازدواج کردیم. بعد 98 بعد وقتی که هنوز اسپرینت بودم 98 I was getting my master's program through همین sprint. I went for my MBA. بعد سر آریانا حامله بودم. بعد دیگه آریانا 98 به دنیا آمد. بعد من MBA رو گرفتم. بعد سال 2000 ما موف کردیم شیکاگو به خاطر کار ساسان. رفتیم برای ما خیلی موف کردیم به خاطر ساسان. Every 2 years just by coincidence it was like every 2 years ما 2 سال موف کردیم جای مختلف که I'll talk about that too. سال 2000 که موف کردیم شیکاگو یکی از اولین موومون بود و یکی از سخت‌ترین مووا، چون اولین بار بود از فامیل جدا می شدیم، چون هم ساسان فامیلش اورلندو بود هم من مامان بابام اورلندو بودن با بچه کوچیک. بعد توی سابرب زندگی می کردیم. بعد one of the reasons رفتیم شیکاگو به خاطر اینکه ساسان at the time he was running Midwest تمام میدوست رو ران میکرد برای یکی از کمپانی. اون موقع هم ساسان جان اینتویت بودن؟ اون موقع هانیول بود. okay. Honeywell. بعد he had the whole Midwest region to run. بعد he went to go for his executive MBA program at Kellogg, which is a very good school for executive MBA, and you have to every other weekend you have to be there.
It's a very intense program. So we decided که move کنیم شیکاگو که هم برای business it's easy to travel جاهایی که cover میکرد، هم every other weekend he had to go to Northwestern برای MBAش. But anyways رفتیم توی سیتی زندگی کردیم. Cost of living like tripled. ماشین لایف استایل سیتی بود، ماشینا رو گیو اپ کردیم. So everything changed like drastically. و this is سال 2000 بود. So it was a big .com era. So ساسان encourage them کرد، گفت شیرین اومدیم توی big city, you should upload your resume and see what happens. من for somebody who's gone through a lot of changes in my life, I do not like change. Like I do not like change. ولی I am a big advocate of change, if that makes sense. چون احساس میکنم change یکی از بزرگترین چیزای مهم تو زندگیه. من بابام همیشه میگه که آب وقتی روونه تمیزه ولی اگه یه جا بمونه گلالود میشه. So that was my inspiring quote. همیشه یادم میومد گفتم okay let's move, let's go. و فکر کنم و همین چنج هاست که به نظرم میشه نقطه های عطف زندگی آدم ها. بله دقیقاً. و من گفتم نه من سپرینت رو دوست دارم، نمیخوام جابمو عوض کنم. بس اصلا گفت نمیگم جابتو عوض کن، فقط رزومت رو آپلود کن، همین ببین چه خبره، مثلا مارکت چیه. و درست سال 2000 بود. یادم اون موقع مانستر it was a website called monsters.com or something like that. it was برای رزومه. خلاصه من رزومه‌مو آپلود کردم و oh my god یعنی یک جاب آفری اومد برام که اصلا was mind boggling. گفتم oh my god. بس اصلا گفت I told you فلان. خلاصه anyway so that's when I شما گفتین دل ولی it was actually EMC. بعدن سالهای بعد دل acquire کرد کمپانی رو. ولی it was a Boston based company, extremely male dominant, like a big boys یعنی اصلا من فکر میکنم که توی آمریکا هم اتفاقا این توی یه بخشایش به خصوص توی یه ایالتایش به نظرم این دامیننسی خیلی پررنگه. 100% و anyways they were Boston based ولی خب they had offices everywhere. So Chicago they came after me really hard, but it was an amazing opportunity that I just couldn't refuse. So I changed jobs then in Chicago. I joined EMC. So we were there for 2 years. I worked for them for 2 years, and then یه opportunity برای ساسان پیش اومد با یه کمپانی دیگه to Boston. And then every hire opportunity, you know, there was a lot of opportunities always. ما همیشه نمیگفتیم okay let's go and move. همیشه از زن به عنوان زن و شوهر evaluate میکردیم. Is it good? Is it not? What does it mean? بعد مثلا میرفتیم برای ویکند چند روز رو شهر رو میگشتیم ببینیم what's the lifestyle like. Anyways بوستون که شد it was a no-brainer. So move کردیم بوستون بعد از 2 سال. اساسا رفت با کمپانی جدید و من تونستم با EMC دوباره transfer کنم. بخاطر اینکه اولا they were headquarters there, so it worked out perfect. و اونجا هم 2 سال بودیم just again by coincidence. اونجا زندگی کردیم 2 سال. بعد با EMC بودم. بعد از بوستون that's when Intuit came along and recruited Sasan. So we moved to Boulder, Colorado. I was able to transfer with EMC. Again, هر دفعه هم که transfer میکردم I had to interview for the job. I had to make, you know, there was openings. It wasn't like easy. ولی دیگه آسون‌تر شده بود چون همه I had a چی میگفتم که مثلا من تو این آفیس کار کردم، این experience دارم. بعد خب recommendation از آفیس که میومد خب it would definitely helpful. So move کردیم بولدر کالرادو. پاشا اونجا به دنیا آمد، پسرمون پاشا. بعد اونجا هم دوباره 2 سال بودیم. Again by coincidence ما هر دفعه موو کردیم واقعا موو کردیم. We bought a house, we settled in و همیشه 2 سال was the magic number. بعد از اونجا دالاس موو کردیم. 2 سال رفتیم دالاس. دوباره من با EMC ترانسفر کردم. بعد از دالاس دیگه این وسطش ایالت‌های آمریکا رو فکر می‌کنم که دقیقاً. بعد دیگه اومدیم کالیفرنیا که it's been the longest. 14 سال ما الان اینجا هستیم. بعد دوباره اومدم با EMC اینجا
بعد دیگه حدود یه 10 سال اخیر ما کالارادو که بودیم احساسا گفت شیرین دیگه بسته دیگه، چقدر میخوای کار کنی، 2 تا بچه داریم، یه خورده رو خودت فوکس کن این چیزا. منم گفتم اصلا من I love my job، نمیدونم کارمو دوست دارم. برام من یه آیدنتیتی بود، آیدنتیتی من بود. خلاصه هی هر سال این صحبت میشد که حالا کی میخوای دیگه جابتو چیز کنیم. من گفتم اصلا اینا. خلاصه حدود 10 سال ما این کانورسیشن رو داشتیم دیگه. حدود 4 سال پیش میگم 4 سال پیش دیگه بعد سخت شده بود کار رو دیگه، نمیدونم it was just like everything. میگن بعضی موقع ها everything happens at the right time. اساساً پوزیشن جدیدش از CEO of Intuit شروع کرده بود و it was a different phase of our life. بعد اساساً گفت دیگه هر هفته تاپیک هر هفته شده بود، چون میومدم خونه عصبانی از کار، stressed out. اساساً میگفت you don't need the stress, you can do bigger things with your life. الان میگفتم آره ولی آیدنتیتیمه. خلاصه یه ویکند ساسانو انقدر چیز کردم، گفتم okay I have so many questions for you. گفت shoot go ahead. اینقدر سوال کردم، گفتم که خب مثلا سوالای چیز داشتم، مثلا خب مثلا اگه یه نفر سالها ازم میپرسه what do you do، مثلا من همیشه با پراید میگفتم مثلا من EMC کار میکنم، I'm an engineer یا I'm this I'm that. برام سخت بود که بگم که بسازم، گفتم چی بگم، خونه مثلا that's not me، میدونی. و مثلا ساسان یادم خیلی، یعنی واقعا he took his time و خیلی قشنگ گفت first of all that doesn't define who you are first and foremost. بعدش هم تا الان حدود 27 سال من کار کردم so you don't need that identity anymore, like you've done it. نه اینکه حالا میدونی چی میگم، یعنی خودتو پروف کردی برای خودت، you've done it, you've been there, you've done that. So بعدش هم کاروبار تایتل آدمو دیفاین نمیکنه. بعد 2 دقیقه میومدم میگفتم آخه پس این چی اون چی، قشنگ برای ویکند گریه میکردم میخندیدم. خلاصه خیلی ویکند ایموشنالی بود. بعد گفت تو الان چیه جایی هستی که میتونی ایمپکت داشته باشه برای زندگی دیگران. و این رو من خیلی اثر داشت. یعنی it wasn't like اوکی حالا من میشینم خونه پامو میذارم رو پام کافی میخورم یا میرم لیدیز لانچ و اینا، نه، چون اون برای من اترکتیو اصلا نبود. درست. و اینو که گفت you can do bigger things. تو الان مثلا جابت، تو این جابت you know you do your job and you do for the company and then میای خونه تمام میشه رفت، ولی تو میتونی اکسپریانست استفاده کنی و خیلی از خانمای دیگه جوونا کمک کنی این چیزا. و این رو من اثر گذاشت و گفتم که I think I'm ready. و ساندی که شد گفتم ماندی که شد به اساسا گفتم okay I'm gonna go to the office to turning my resignation. و اساسا گفت you are؟ گفتم نرم. یه دفعه پنیک کردم. گفتم so excited. what I did though I called my daughter، چون آریانا موقع کالج بود، گفتم آریانا میخوام همچین کاری رو بکنم what do you think. And it wasn't like they knew، چون همیشه میگم تاپیک خونه بود. آریانا گفت mom what do you want to do. گفتم I think I'm ready. و گفت do it mom. گفتم اوکی. به پسرم گفتم که پاشو I'm thinking about doing this and again this is 4 or 5 years ago. پاشا به من چی گفتش که oh mom so what are you gonna do all day mom. That was Pasha's response. بعد به مامان بابام زنگ زدم. They were just living at the time, they were just living down the street. ولی بهشون زنگ زدم گفتم بابا مامان بیاین دوتاتون روی اسپیکر باشین، میخوام باتون یه سوال دارم بکنم. و من مامان بابام از اونایی بودن که برای سالها همیشه میگفتن زن باید کار کنه، یعنی این خودت بعد ایندیپندنس خودت داشته. So they were always a big fan of me working over. So I wasn't sure چجوری ریاکت کنن. So بهشون که گفتم بابام و مامانم دوتاشون گفتن congratulations, we're so proud of you. و بابام یه حرفی زد که برای من was the icing on the cake. یعنی قشنگ دیگه it was the ultimate I'm doing this. یعنی 110%. بابام گفتش که چه کار خوبی میکنی شیرین جون، چون الان تو میتونی این
کارتو که میذاری کنار، این جاب اویلیبل میشه برای کسی که لازم داره. و برای من that was done deal. done deal. و رفتم و it was hard. وقتی رئیسم رو دیدم I cried. ساسان هم مثلا بهم گفتم به ساسانشون گفتم که اگه I'm gonna get emotional. ساسان گفت it's okay. It's a big decision. It's been part of your entire life. It's okay to cry. It's okay to get emotional. خلاصه رفتم، بعد رئیسم گفت چی کار میتونیم بکنیم که نگه داریم. گفتم don't take my crying as a sign of که مطمئن نیستم. نه، definitely made up my mind 100%. و خلاصه I turned in my resignation. ولی I didn't do it until I was 100% ready. و I've never looked back one day and said I wish I didn't. So the timing was perfect. I closed that chapter. و من یه چیزی که نگفتم این که وقتی من قبل از که تو های اسکول که بودم و تازه از ایران اومده بودیم، من خیلی شعر می نوشتم به فارسی. یعنی ابهت گرفته بود ساید چیزم، آرتیستیک سایدم. مثلا تولد مامانم میشد براش یه انقدر شعر می نوشتم. روز پدر میشد شعر به فارسی. خیلی رایم میکرد. خیلی تالنتد بودم. خیلی. بعد به وقتی که دیگه ازدواج کردم و شروع کردم کار کردن، دیگه اون سایدم خوابید به قول معروف، چون my technical side اومد جلو. بعد وقتی که کارمو بستم 4 سال پیش، درست اون artistic side دوباره came back. یعنی اصلا it became alive. منتها دیگه به انگلیسی که دیگه کتاب coffee table book نوشتم و خلاصه. and going back to your initial introduction, we founded this foundation که کمک میکنیم به دخترای جوانی که از ایران ایمیگریت کردن تازه توی field of STEM, not just computer science, but anything like engineering, mathematics, computer science, anything that has to do with the field of technical, just to promote young females to go after, increase کنیم نمبر دخترایی که میخوان برن پرسو کنن technical field. So that's what I've been doing. چقدر خیلی یه جاهاش دیگه واقعا ساکت نشسته بودم که بگین، انقدر که واقعا جرنی جذابی. این ایرانیای مهاجر کلن داستانای به نظرم هر کدومشون میتونه یه کتاب باشه واقعا. به خصوص حالا یعنی ما چند نسل مهاجر داریم. یه نسلی که مثل شما زمان جنگ مهاجرت کردن، یه نسلایی که همینطوری با اتفاقای مختلف توی ایران مهاجرت کردن اینجا و خب خیلی اینسپایرینگه که با اون سختی هایی که پشت سر گذاشتن بعد تونستن اینجا چه موفقیت هایی بسازن و چه ساکسس استوری هایی بسازن. و من یه ذره دلم میسوزه که چرا اینا رو روایت نداریم ازشون، یعنی کمتر راجع بهشون میشنویم. من خودم زمانی که این پادکست رو شروع کردم یه ذره دارم دیگ میکنم، حالا توی لینکدین، توی جاهای دیگه، و چون حالا کانسرن خودم هم زنا هستن و اینکه میدونم تک، حالا من چون توی تک بودم اینداستری های دیگه هم همینطور خیلی میل دامیننتن و قبلش بهتون گفتم استوری شخصی که خودم توی ایران داشتم و خب همیشه انگار که ساپرس میشدم به جای اینکه ساپورت بشم. برای همین خیلی برام جذابه که شما توی یه مملکتی بودین که ساپرس شدین و بعد اومدین اینجا با ساپورت های بقیه خیلی تونستین اینجوری یه جرنی موفقی رو پیش برید و بعد حالا اونو دارید برای بقیه انجامش میدید. این خب خیلی اینسپایرینگه. میخوام یعنی این فاوندیشنی که درست کردین قطعا اون استوری خودتون پشتش بوده که الان دارید ساپورت میکنید. بله of course. دخترای ایرانی رو برای این که حالا توی استم وارد بشن. این چجوری کار میکنه؟ مثلا چرا پسرها رو ساپورت نمیکنین؟
سوال چیزا نه که انتقاد نیست. نه of course به خاطر اینکه همون به خاطر بک‌گراند من being technical و به خاطر اینکه خانوما اصولا من و شوهرم were big fan of promoting ladies in just female in society just because they're underrated. و من خودم شوهرم I don't know what percentage, but majority of his direct staff, and I'm talking about these are high-level executives, همشون خانومن. توی Intuit, yes. Like the CFO, the CTO, the CMO, the chief legal person, همه خانومن. به خاطر اینکه به خاطر اینکه دیگه نمیدونم دیگه first of all به خاطر اینکه من همیشه شوهرم میگم خانوما کارا رو خیلی بهتر حتی میتونن انجام بدن generally speaking به خاطر اینکه not only they have the IQ but they have the EQ, the emotional part of it, so it makes them a well-rounded individuals. But anyways, the reason we did that is because we're all about promoting equality. و again فکر کردیم که that's become our focus. Just to help with, I mean با مثلا پسرا کمک میکنیم جاهای دیگه توی فیلد سپورتس مثلا، ولی از نظر education و به قول معروف giving the girls tools که pursue کنن دریمشون رو توی فیلد STEM, that's been our focus just to because we یعنی توی آمریکا این چقدر پررنگه شیرین جان توی آمریکا که دوباره خیلی میل دامیننته و زنا underratedن. هنوز so this is هنوز it's a reality هنوز. although من برای خودم من personally کمتر میبینم به خاطر اینکه مثلا going back to my career من برای سالها I was the only female in the conference rooms. The only female. و من خودم بودم که شما گفتیم مثلا ساپورت. آره من ساپورت داشتم اون first chapter وقتی که با سپرینت بودم. somebody gave me به اصطلاح the green light ولی I had to do the work to prove myself, right? ولی من بعد سالها was the only female و من I'm talking about like hardcore male dominant industry. Again, not good or bad, just the way it was. And I'm still in touch with some of our executive from EMC, amazing people. But it was just very like rough. مثلا من توی engineering side بودم. I would support our sales people. مثلا quarterly business review که داشتیم, they would make a grown-up man cry in meetings. This is how hardcore it was. Oh, like, wow. Yeah, so like that's what I mean by hardcore. و maybe شاید اون منو ساخت که باعث شد که من tough باشم ولی tough not tough mean. You don't have to be mean to be tough. و I had to go out of my way to show که من confidentم. این confidence رو از کجا می آوردیم؟ I don't know. I think that's something I really don't know. People ask me that all the time. فکر کنم چیزی که رو خودم کار کردم و کارم باعث شد کارم آره ولی سنتونم کم بوده خیلی. بله دقیقاً. کارم maybe to be in a survival mode I had to. که منم like I would be مثلا I refused to be one of the boys. مثلا بعضی موقع میگفتن که خب مثلا تو هم مثلا act like a man فلان این چیزا. نه, I was still my own female confident person and people respected me. It's very important to say that. و I carried that throughout the years with my company. مثلا من خیلی وقتی که as the years went by and we hired more females or we started acquiring companies. وقتی ما کمپانی دیگری می‌خریدیم خب مثلا کمپانی دیگه already female داشتن, so we would bring female in. So هم تو یواش یواش increase شد number of female ها. خیلی هاشون منو challenge می‌کردن. خیلی هاشون would say به خاطر اینکه you have the looks. یا مثلا و من I would go out of
out of my way to say no, try. گفتم که when you walk into a conference room، مثلا یه خانمی بود مثلا هندی میگفت because of the looks. گفتم absolutely not. گفتم next time you try walk into a meeting with confidence. with تو وقتی walk in میکنی اینطوری سرت پایین یا مثلا چیز you're telling people you don't believe in yourself. من I walked in as if I owned the world. I portrayed that kind of confidence. Not that maybe I didn't have it, but it was the image I was portraying, and people started believing in me, and I was successful. کارم هم obviously خوب بود، ولی کار خوب فقط کافی نبود برای خانم. مثلا and these are the examples. مثلا کمپانی که بودم I would do a lot of talks with females who would come along. مثلا منیجرام میگفتن talk to them, just give a مثلا جلوی اول مثلا 20 نفر بودن و 50 نفر بعد 100 نفر صحبت میکردم که مثلا توی میتینگ بودیم مثلا some examples. مثلا یه دفعه مرده میگفت sweetie. Excuse me, I'm not sweetie. شیرین هستم. مثلا just like little subtle things like that. Or sweetheart. Don't call me a sweetheart. I mean, this is, again, things have changed, but this I'm talking about like 20 years ago, right? ولی چیکار کردم؟ I told them how to treat me. Right? So من وقتی خیلی خانم‌ها میگن مثلا again I'm not dismissing، نمیگم همه خانم‌ها اینطوری نه، ولی دارم یاد میدم که اگه تو هم باید ببینی که تو چی کار میکنی که چطوری مردم تو رو تریت میکنن، چه زن چه مرد، توی کار، توی فرندشیپ، تو مریج، anything you dictate که چجوری تو باید تریت بشی. یا مثلا اگه توی میتینگ بودیم again this is like in the beginning of my career، مثلا حرف میزدم یه دفعه منو ایگنور میکرد، بایپاس میکرد، excuse me I wasn't done talking. You know, like little things like that. No, you got to demand people's respect, and it worked. And you know, over time I built upon that, and I was successful, and people respected me. It wasn't like, you know, so خیلی جالب. یه روز یه اتفاق جالبی که برای من اینجا افتاد، یه روز داشتم قدم میزدم، بعد همینطوری یه آقای با سگش داشت رد میشد و ما مثلا 3-4 نفر بودن، یه دفعه با هم صحبت شدیم و دو تا آقای مسنم بودن اتفاقا. یه دفعه شروع کردن همینطوری صحبت رو با من ادامه دادن. اون آقایی که با سگش بود رد شد و اون 2 نفر با من صحبت رو ادامه دادن و یه نفرشون پرسید که چی کار میکنی؟ بهشون گفتم که تازه اومدم کانادا و حالا دارم اینجا فیگر اوت میکنم که چی کار میخوام بکنم و خیلی دوست دارم که بیزنس خودم، چون توی ایران بیزنس خودم داشتم، اینجا میخوام بیزنس خودم شروع کنم. و it turned out که اون آقایی که داشتم باش صحبت میکنم کارتشو به من داد و گفتش که stay in touch. اومدم اسمش رو گوگل کردم و دیدم که یکی از موفق ترین آدمای ونکووره. یه کمپانی، مدیر یه کمپانی بوده که 10,000 تا ایمپلویی داشته و جزو 10 نفر افراد درخشان ونکوور یا یه همچین چیزی و چند تا کتاب چاپ کرده بود و اینطوری بودم که واو، توی یه پیاده روی و شماره‌اش هم خب بهم داده بود که stay in touch و بعد بهش یه روز پیام دادم که بریم با هم یه کافی بخوریم و خیلی جالبه که همسایه هم هستیم، یعنی یه بلاک با هم فاصله داریم. اومد و رفتیم با هم یه کافی بخوریم. خیلی خیلی برام جذاب بود و حالا خیلی خوب اینسپایرینگ بود و خیلی منو اینسپایر کرد که و خیلی تشویق کرد که من توی تو اون کارج رو میبینم، میتونی هر چیزی رو که میخوای. و یه داستانی برام تعریف کرد که گفت که من وقتی 19-20 ساله بودم رفتم استرالیا و اونجا یه آقایی بود که توی سیرک کار میکرد و با شیرها کار میکرد. من هیچ وقت همچین چیزی رو ندیدم. شاید نمیم الان دیگه به خاطر حقوق حیوانات ممنوع شده یا هر چیزی، ولی
میگفتش که اینجوری بود که سرش رو باید توی دهن شیر میذاشت و بعد سالم سرش رو در می آورد. بعد میگفت اصلا من رفتم باش صحبت کردم، حالا دوست شده بودن یا هر چیزی، و بهش گفتم تو چطور اصلا جرأتش رو میکنی و چطور تا به هر حال یه بار باید این اتفاق بیفته که شیره تو رو یا بخوره یا گاز بگیره یا هرت کنه. و بهم گفت کانفیدنس. اون شیر اگه که یک ذره ترس در من ببینه قطعاً اتفاقی که تو میگی میفته. 100%. حتی یک ذره ترس. خیلی خیلی قبول دارم حرفتونو، منتها فکر میکنم که باز در کنارش خیلی لازمه که هم آدما یاد بگیرن، هم خود ما زنها یاد بگیریم. من honestly باید بگم که خیلی چیزا رو نمیدونستم. اون زمانی که کار میکردم، اون زمانایی که ساپرس میشدم، چه توسط همکارای مرد چه توسط مدیر مرد، frustrated میشدم، دیپرس میشدم، و حتی چیزی که الان ریگرتش میکنم، اینو چندین بار تا الان فکر کنم، حالا هم توی پادکست گفتم هم توییت کردم راجبش، اینه که بیلیف کردم. یعنی زمانی که مثلا یه مدیر من بهم گفت که تو نمیتونی، چون که زنی نمیتونی از اینی که هستی بالاتر بری، من اونو باورش کردم. و خب برای همین فکر میکنم که شنیدن این استوریا، شیر کردن این تجربه ها، این ویتنس کردن کسایی مثل شما که این مسیر رو رفتن، فکر میکنم که خیلی میتونه روشن کنه انگار اون راهی رو که بقیه دارن میرن، چون لرنینگ خیلی مهمه. بله. به نظرم. نه، خیلی قبول دارم حرفتونو و خیلی جالبه که اولا چه استوری جالبی بود گفتین. خیلی قبول دارم حرفی که زدن. کانفیدنس خیلی خیلی مهمه و it's an indicator که شما چقدر میتونین پیش برین یا نشون مردم بدین که what you're capable of. چون اگه شما به خودتون قبول نداشته باشین دیگران قبول ندارن. و ما یه حرفی که همیشه به بچه‌هامون میزنیم، ما we're a big sports family. ما خیلی، اونم به خاطر ساسان همیشه میگه sports it's more than sports. خیلی life lesson to sports آدم یاد میگیره و منم over the years باش of course مزدوج بودم و الان بچه‌ها و واقعا I've learned a lot from him and from sports and from my kids. I learn from my kids every day. اینه که دوتاشون بچه ما division 1 division 1 it's like a highest level of sports you can play for college. And less than 1% make it. Less than 1%. So out of 1,000, actually it's actually 1 out of 1,000. Wow. That make it to division 1. و حرفی که همیشه ما به بچه‌ها زدیم especially coming from ساسان، همیشه به بچه‌ها گفته if you work hard always and you believe in yourself and cut out the noise, because there's always going to be noise in your life. همیشه یه نفر هست که بهت میگه نمیتونی، نمیشه، نرو، نکن. And just you focus on yourself. There's no end to what you can do. And you will always win. And that's something we practice daily in our home. With our life, with our work, with our personal life, career, everything. Sports, everything. حتی being a parent of دوتا بچه که division 1 school بزنم به تخته، خود اون انقدر به ما یاد داده. The adversities. Adversity is good. مثلا بچه‌ای که سپورتس بازی میکنن مثلا they see a lot of adversity. و ما همیشه به بچه‌ها گفتیم که از اون پرینسه نمیگه که قربونت برم مثلا غلط کرده یارو فلان. نه اصلا اون مدلی نیستیم. نه you learn, you grow through adversity. Adversity is good. You grow through it. It makes you who you are. It makes you stronger for the future. از این چیز میزا.
I don't know where I was going with my story. ولی و این حرفی که همیشه اتفاقا ساسان تو آفیسش، هوم آفیسش یه تگ داره it's his favorite که میگه، حالا درست نمیدونم دقیقاً چی میگه ولی میگه one of the best pleasures in life is doing what people say you can't do. So proving people wrong. Because بخاطر که generally speaking people are like that. Generally speaking your loved ones. من مثلا خیلی از کسایی که بچه‌ها رو اینترویو میکنم برای اسکالرشیپ و اینا there's always a common theme. Always. Like yes, a common theme هست که مثلا یا پدرشون یا مادرشون you can't blame them. بعضیشون they don't know any better. بهشون میگن نه حالا میخوای بری مثلا چرا این فیلد چرا یا نه چرا این کار نه چرا نه yes go for it. اگه فیل کردی دوباره برو دوباره فیل کن it's okay. That's how you grow. دقیقاً درسته. That's how you grow. من ساسان خودش اونم یه استوری خودشو داره ولی همیشه میگه if he had listened to people he would never be where he's at today ever. Not even near. یه داستان دیگه هم حالا توی چیز قطعا که سمبولیکه که یه عالمه قورباغه توی ته یه چاه گیر میافتن و یعنی میافتن توی چاه، بقیه دوستاشون که حالا بقیه قورباغه‌ها بالای چاه بودن و اینا شروع میکنن همه که میپریدن که از چاه بیان بیرون و اون بالایا هی بهشون میگفتن نمیتونین، نه این چاه خیلی عمیقه، دیوارش مثلا خیلی نمیدونم لیزه، حالا هرچی. و اینا هر چقدر که می اومدن بالا می افتادن پایین تا یه مسیری رو می اومدن و فقط یه دونه قورباغه موفق میشه از اون چاه بیاد بیرون و بعد که میاد بیرون متوجه میشن که این قورباغه کر بوده. Yes, I've heard that. That's اون خیلی استوری قشنگه. ببین دقیقاً. That's amazing. دقیقاً خیلی موافقم باهاتون و ولی فکر میکنم که این استوریا آدمام خیلی کمک میکنه. یعنی تو وقتی که ببینی آدما رو ویتنس کنی، بشنوی استوریاشونو و ببینی که اونا هم چه چالنجایی داشتن، به نظر من اصلا شوخی نیست. ببینی شما به خاطر خوب چی میگن، یعنی به خاطر دلیل خوب از ایران مهاجرت نکردین، به خاطر جنگ خونه و زندگیتون رو از دست دادین. این اصلا چیز کمی نیست، کاملا یه سوگ بزرگه. ولی شما از دل اون سوگ بیرون اومدین، از دل اون چالش بیرون اومدین و خب میگم برای خود من حداقل اینا خیلی لرنینگ داره و خیلی واسم اینسپایرینگه. من توی لینکدینتون شیرین جان دیدم که شما چند تا ریکگنیشن اوارد گرفتین. یه دونش receiver of multiple platinum recognition award بوده، 2000 notable American women دیگه و Strathmore who is who honors. اینا رو مگه که دوست دارین یه ذره راجع بهشون بگین؟ Oh my god اونا انقدر اولده اصلا یادم نمیاد. ولی yes they're all awards yes. اونا مثلا این استراتمور رو من داشتم نگاه میکردم، این بود که tell me what it's about. I don't even remember. نوشته بود که آدمایی که تغییر توی زندگی بقیه تونستن تغییر خوب توی زندگی بقیه به وجود بیارن. چه سالی بود اون؟ مال اون؟ من توی لینکدینتون دیدم. ولی ننوشتین چه سالی؟ ننوشتین چه سالی؟ سالشو فکر نمی‌کنم. نه. Wow, that's nice. I should go back and look. یه چیز دیگه ای که خیلی برام جالب بود شیرین جان توی صحبت‌های شما، همسر شما بسیار آدم موفقیه. آقای ساسان گودرزی یکی از موفق ترین ایرانیای خارج از کشور و حتی امریکن که یکی از موفق ترین هست. و خب این برام خیلی جذابه که انقدر شما رابطه ساپورتیوی برای هم و انقدر با هم دوست و رفیقین. من چرا اینو دارم میگم و اینکه انقدر برای شما ساپورتیو بوده ساسان، به خاطر اینکه توی ایران مثلا حالا خب خیلی از دوستای من
هستن که اونا هم بیزنس های خودشونو دارن، ولی یعنی زنایی که حالا اونا هم بیزنس خودشونو دارن، ولی همیشه اینو میشنون که ساپورت همسرتون بوده اگه که داشتن با همسرشون کار میکنن، یا اگه همسرشون هم توی پوزیشن خوبی هست، حالا مثلا در حد مدیر عامل یه شرکت، اینو انگار میشنون که ساپورت همسرتون بوده که شما به اینجا رسیدین. خیلی جالب بود برام. من یکی از مصاحبه‌هایی که با حالا یکی از خانومایی که الان یه استارتاپ خیلی موفق دارن توی اروپا، تا مدتی حتی نمیگفت که من، همسرش کوفاوندرش بود، تا مدتی حتی نمیگفت که ما با هم ازدواج کردیم. بهش گفتم چرا نمیگی؟ گفت به خاطر اینکه من اگه بگم که ما ازدواج کردیم همه میگن اوه خب پس تو همسرت بوده دیگه که استارتاپتون موفق شده، تونستین فاندریزینگ کنین و اینها، خودت نبودی. و انگار که رول من اینجا ریکگنایز نمیشه به عنوان یه زن. برای همین ترجیح میدم فعلا نگم که ما، فقط میگم هر جایی که میریم میگم ما همکاریم، نمیگم ازدواج کردیم. خب اینترستینگ. آره، برای همین خب خیلی برام جالب بود استوریتون و قشنگ بود. ما همدیگر رو سپورت کردیم. اون منو سپورت کرد over the years برای کاریرم. and support یعنی چی؟ یعنی که encouragement, right? or حالا do this, do that, try this. مثلا یا اینکه من سپورتش کردم. خیلی اتفاقا جالب بود. من اساسا دیروز پریز تو ماشین بودیم، داشتیم درایو میکردیم. I don't know what the topic came about. و اساسا گفتش که صحبت we talked about I don't know what it came up. یه فیز زندگیمون که خب اساسا you know we moved a lot obviously as I said. و ما هر دفعه موو کردیم که 2 سال شد already مثلا 6 ماه قبلش ساسان was already in his new role already و he would commute مثلا و commuting back and forth. بعد من با بچه کوچیک بعد بریم خونه نگاه کنیم. You know these are all sacrifices. and ساسان داشت میگفت a lot of people are not willing to do sacrifices. فقط احساس میکنن یه دفعه چرا پس من اینجا نشدم. They don't understand in anything sacrifices. مثلا الان پسر من he's almost 18. He works so hard. His work ethic is amazing. Work hard meaning what? He's a basketball player. And the amount of time he's investing with his trainer on himself by himself for a 17-year-old. Enqad determined to work hard because at where he's at and where he's going. And the sacrifices he's making. He doesn't go hang out with a lot of his friends. He doesn't have time because his priorities are different. But if you want to be elite, if you want to be that 1% on top, there's a lot of sacrifices people have to make. And a lot of people are not willing to make sacrifices. ما این همه move کردیم. Those were sacrifices. That was hard on our family, but we did it. مثلا که چیز میشد دیگه به جای رسیده بود که ما موومون دیگه 2 سال که میشد ساسان اون تلفنی که میگرفت من زود زار گریه میکردم چون میدونستم that call means we have a good opportunity یعنی موو کنید دوباره. ولی گریه میکردم به خاطر اینکه میگم من برای کسی که اینقدر change to life هم داشتم I do not like change. ولی مثلا من پدر مادری داشتم که بهم نمیگفتن تو داری موو میکنی؟ چقدر شوهرت موو میکنه؟ هستن آدم اینطوری بشین سر جات دیگه فلان اینا. مامان بابا میگفتن چقدر خوب. بابام میگفت آب باید روون باشه. یعنی کلمه های انکوریجینگ به من میگفتن، منو قوت به من میدادن. و من الان میگم همیشه میگم although change was so hard, moving was so hard, I would do it in a heartbeat 10,000 times over again. Because آدم out of comfort zoneش بد باشه. That's when you grow. Okay. That's when you evolve. That's when you learn. و اوناست که از شما آدمی ساخته که امروز هستین. بله دقیقاً. یه بحثی خیلی جالبه اینجا من میشنوم، میل الایشپ، حالا توی هر ایندستری، حالا بیشتر ما چون توی تک هستیم توی تک،
که حالا فارسیشو اگه بخوام بگم فکر کنم میشه انگلیسی چی گفتین؟ میل الایشیپ. الایشیپ. I've never heard of it. What does that mean? فکر کنم که فارسیش میشه اتحاد چون ما اصلا توی فارسی توی ایران حداقل نداشتیم اصلا همچین چیزی. برای همین دیدم اینجا خیلی جالب بود. اینجا حتی یه ایونت بود میل الایشیپ این تک. من رفتم و 2 تا فاوندر خانم و 2 تا فاوندر آقا رو دعوت کرده بودن. حالا مردها چجوری میتونن این اتحاد رو با زنها داشته باشن برای اینکه این دامیننسی که الان وجود داره کم رنگ بشه، میل دامیننسی که وجود داره، یعنی مردها چه کارهایی میتونن بکنن. و اتفاقا استوریایی که اونجا زنها میگفتن خیلی جذاب بود. اینه حالا چیزایی که شما تعریف کردین، جاهایی که مردها اومدن کنارشون وایسادن و کمکشون کردن گرو کنن و این کاملا دو طرفه، یعنی هم شما ساپورت کردین هم اونا ساپورت کردن. یه جاهایی که خب مردا وایسادن جلوش و شاید حتی حواسشون نیست، خیلیش آگاهانه است، خیلیش ممکن ناآگاهانه باشه. برای همین اینکه میل الایشیپ یعنی چجوری مردم میتونن متوجه بشن. یه استوری رو شاید شنیده باشین، شیرین سندبرگ که الان فیسبوک هست و خب قبلا گوگل کار میکرد و پوزیشنش یادم نیست چی بود ولی خب خیلی نزدیک به مدیر عامل گوگل کار میکرد و باردار میشه. وقتی که میاد شرکت میبینه که یه روز که میاد ماشینش رو پارک میکنه میبینه که خیلی راه داره از جایی که ماشینش رو پارک میکنه تا برسه به آفیس و اونجا تازه متوجه میشه که ما چطور تا الان به این موضوع، گوگل که اینقدر ادعای اینو داره که بهترین آفیسا رو داره، بهترین کالچر رو برای ایمپلویی داره، چطور ما حواسمون نبوده که خب زنها حامله میشن، بنابراین وقتی زنی حامله میشه اینقدر نمیتونه مسافت رو طی بکنه و بعد میاد میره همون لحظه با مدیر عامل گوگل صحبت میکنه، لری پیج اگه اشتباه نکنم مدیر عامل گوگل، و بهش میگه که ما چطور به این فکر نکرده بودیم. و چون شیرین سندبرگ توی پوزیشنی بوده که تصمیم گیرنده بوده و میتونسته، میان یه فکری واسش میکنن و یه پارکینگی رو میان نزدیک آفیس ها اختصاص میدن به زنایی که حامله هستن، ولی تا اون زمان اصلا کسی حتی این نیاز رو ندیده بود. بله جالبه. میدونین، یعنی میخوام بگم میل الایشیپ شاید این میشه که زنا رو اصلا توی تصمیم گیری ها دخالت بدیم. حالا خیلی جالبه یه کتابی زنان نامرئی اسمش Invisible Women، من البته پادکستش رو گوش دادم، خود کتاب رو نخوندم، ولی خب خیلی جالب راجع به اینا حرف میزنه که میگه مثلا توی سوئد اومدن گفتن ما اصلا این که میخوایم ببینیم تساوی که حالا آیا همون قدری که به حقوق مردها توجه میشه به حقوق زنام توجه میشه یا نه، از این مسئله‌ای که اصلا هیچ ربطی شاید به این موضوع نداشته باشه شروع میکنیم، اونم چی؟ برفروبی خیابونا. و بعد میان بررسی میکنن میبینن که توی سوئد وقتی برف خب زیاد میاد و اینا خیابونا رو برف روبی میکنن، برف خیابونا رو میریزن توی پیاده روها و بعد این یعنی چی؟ این یعنی که خیابون رو دارن باز میکنن و پیاده روها رو دارن میبندن. خیابون مسیر کیاست؟ خیابون بیشتر مسیر مردهاییه که ساعت 7 و 8 صبح باید برن به سر کارشون برسن. پیاده رو بیشتر مخصوص زناست که اتفاقا سفرهای پیچیده تری دارن، یعنی بچه رو باید ببرن مهد کودک یا مدرسه، خیلی وقتا دارن از یه سالمند نگهداری میکنن، ممکن باید دکتر ببرنش، بیمارستان ببرنش، خرید اون گروسری شاپینگ باید بکنن و متوجه میشن که حتی توی یه برف روبی که اینا فکر میکردن که اصلا هیچ ربطی قطعا نخواهد داشت، میبینن که یه بخش نصف جامعه رو میشه گفت 50% جامعه رو گذاشتن کنار، یعنی زنها رو حتی توی این ندیدن. به خاطر همین برای من جالب بود که حالا این بحثا میگم اینجا حداقل داره مطرح میشه که میل الایشیپ، ما چجوری میتونیم اتحاد مردا رو به وجود بیاریم. این که خب
میدونین اینکه بیاریم زنا رو توی هم بیاریمشون توی تصویر هم توی تصمیم گیری. این توی تصویر اومدنشون دوباره برای من خیلی من شاید یکی دیگه از دلایل، حالا این پادکست خیلی دلایل مختلف داره، یکی از دلایلش شاید اینه که به تصویر بیارم، توی تصویر بیارم این زنایی که، چون میدونین این همه میگم من خودم وقتی که اومدم کانادا اصلا دیدم چقدر زن موفق ما اینجا داریم. خب به خاطر حالا سیل مهاجرتی هم که ایران داره توی اروپا، توی نورث امریکا خیلی زیاد. و چرا ما اصلا از هیچ کدوم اینا، چرا من هیچ کدومشون نمیشناختم تا الان، چرا اینا توی تصویر نیستن؟ ولی تا دلتون بخواد مردها همیشه توی تصویر بودن. و خب این خیلی میدونین دوباره یه چیز جالبی که میخوندم این بود که آدما چیزی رو که زیاد میبینن اون میشه واسهشون الگو. یعنی شما وقتی که CEO های شرکت های مختلف رو میبینید و همه مردن، شاید پوزیشن های بالای کمپانی ها رو میبینید و همه پادکست ها میرن سراغ اونا، با اونا صحبت میکنن، همه برنامه های تلویزیونی نمیدونم همه مجله ها شاید اونا رو فیچر میکنن. این اصلا ناخودآگاه شما اینو میدی به جامعه، به آدما که این پوزیشن ها مال مرداست. ولی خب من فکر میکنم خیلی هم عوض شده over the past 3 years. یعنی حتی recent as maybe 5 years خیلی عوض شده. Number of CEOs که are held by females. توی سپورتس کسایی که میان سپورتس رو صحبت میکنن در موردش، یا حتی رفریا a lot of female. So again اونی که میگفتین I think awareness is first and foremost, just to مردم رو aware آدم بکنه. بعدش هم I think it's changing. It has changed a lot. I mean again compared to وقتی که من شروع کردم تا الان، جایی که الان هستیم، جایی که داریم میریم. و مثلا and I know همه کمپانی اینطور نیستن، ولی مثلا کمپانی ساسان که خیلی از بورد ممبراشون خانم هستن، نه تنها فقط staffش ولی board members. You know these are high positions, very meaningful, very impactful, big time positions that are held by females. دقیقاً. برای همین میگم اینجا من این پادکست رو حالا که خب بیشتر یعنی فارسی زبانه و بیشتر ایران آدما میشنون، برای همین دوست داشتم که این نگاه رو و این تغییره که داره اتفاق میفته رو شاید یه تصویرش رو شروع کنم نشون بدم به ایران که اونجا آدما ببینن که میشه این اتفاقا، همون جوری که 20 سال پیش آمریکا با الانش خیلی فرق کرده. توی قطعا خب ایران بریرها خیلی بیشتره ولی خیلی خوبه، یعنی آگاهی داشتن. اینکه آگاهی داشتن، درست. دقیقاً که زنای اونجا، میگم خود من 2 ساله که از ایران اومدم و خب واقعا اونجا جایی که کار میکردم 10 سال توی یه کمپانی کار کردم، کمپانی که حالا چند روز پیش هم راجبش نوشتم، بعد از چند سال دارم اینو میگم، ولی کمپانی که من توش کار میکردم سال 88 شمسی رو من دارم میگم، اون کمپانی ورشکست شد و ما 120 نفر پرسنل بودیم، لیاف کردن همه رو و ما 12 نفر موندیم با کمپانی و کمپانی رو ساختیم. و اون کمپانی شد الان یکی از بزرگترین ویسی های ایرانه. و من میتونم بگم گروث پارتنر بودم توی اون که ولی بعد از 8 سال وقتی نگاه کردم که من هنوز چیف نیستم توی کمپانی، با این همه تلاشی که توی کمپانی کردم، با این موفقیتی که برای کمپانی ساختم و وقتی با مدیر عامل صحبت کردم، بالاخره تازه بعد از 8 سال صحبت کردم یعنی تا اون موقع حتی راجبش حرف نمیزدم. چی گفت وقتی گفتین؟ گفت که ببین هیچ وقت نمیشه چون که زنی. Oh my god. I don't like those words. Oh, that rubs me the wrong way. دقیقاً. میخوام بهتون بگم که توی ایران حداقل اینجا هم هست. I know اینجا هم هست.
هنوز خیلی راه داریم، خیلی راه داریم. I know. It's of course, it's hard. It's not easy. ولی خب آدم هم باید you deal with the cards that you're dealt with. دقیقاً. یعنی آدم همیشه نمیتونه چیزای outside رو به قول معروف کنترل کنه، ولی چیزایی که خودت میتونی کنترل کنی 100%. in your case you tell them goodbye, I'm going somewhere else. Yeah, I did. Yes, exactly. Yeah. And آره then you دیگه. show them you show them how successful you can be. آره بعد از 10 سال دیگه خب یعنی بعد از اینکه این اتفاق افتاد واقعا سال بعدش منم دیگه اون مهشید سابق نبودم و واقعا خب آره و بعدش ولی میگم ریگرت هم اینه که اون زمانی که این حرفو شنیدم انگار که باورش کردم، به خاطر اینکه شرایط ایران اصلا این بود، به خاطر اینکه شرایط ایران این بود که تو وقتی زنی مقصری، اصلا مقصر همه چی هستی، مقصر این که موت بیرونه، مقصر این که اصلا رفتی توی خیابون یه کسی به تو تعرض میکنه تو مقصری، حتما یه جوری ظاهر شدی که اون به تو تعرض کرده. و خب میدونین همه اینا ساپرس میکنه. و خب چقدر از شما یاد گرفتم روی این پادکست. مرسی. مرسی. واقعا برای خود من میگم یادگیریش برای خودم از همه چیز همین جلسه هایی که میشینم و چقدر دارم میشناسم زنهایی که انقدر موفقن که من کیف میکنم وقتی که میشینم باشون. حتی ایران، یعنی الان یه ذره فوکس شدم حتی روی زنهای ایران بیشتر. اولش شروع کردم اینجا اپروچ کردن به کسایی که اینجا هستن، بعد دیدم که الان توی ایران به زبان فارسی ما 2-3 تا پادکستی داریم که فوکس هستن روی تک و خیلی برام جالبه که حالا 2 تاشون هم اتفاقا خیلی موفقن، تعداد شنونده‌شون هم خیلی زیاده. خیلی برام جالبه که شما اگه هر اپیزودشون رو نگاه کنین دارن مردا رو دعوت میکنن. بودنتون نگفتین که چی مینویسین، الان چی کار دارین میکنین؟ So من اولا it was not anything that was on my to-do list. اصلا من هیچ وقت فکر کتاب نوشتن یا nothing like that. من رو اینستاگرامم I'm generally a very positive person. همیشه I talk just the way I've been, take negative stuff into a positive. So روی اینستاگرامم که private هست, I always write and I usually put a nice photo along with it. I love taking photos with my iPhone, nature, photography, anything like that. بعد خیلی که دوستا و فامیل که فالو میکردن گفتن که oh my god, they loved my writing and they're very short, but inspiring. همشون گفتن که you should write a book. And I'm like, I'm not writing a book because I don't read books. I get very bored with books. I don't read books. And نه من نه شوهرم اصلا هیچ کدوم. دخترمون چرا she loves to read books, but anyways فامیلی اصولا like we just get bored, like we learn from other ways but not reading books. گفتم I'm not going to do something that I don't do myself, so if I don't read books I can't write a book. بعد یه نفر گفتش که how about a coffee table book, and I'm like oh I like that idea. به خاطر اینکه coffee table book خودم اولا خیلی coffee table book دارم، دوست دارم because they're fun, they're engaging, they're not sequential, like نباید میتونی صفحه وسط رو باز کنی، صفحه آخر رو باز کنی، این ور رو باز کنی، اون ور رو باز کنی. They're fun, unpredictable. So انقدر همه منو encourage کردن که به ساسان که گفتم، ساسان گفت oh you totally should do it, like go for it, why not. So it was a very personal project. اصلا فکر بیزنس اینا اصلا that was not part of my idea. So I talked to different publishing companies. یکیشون wanted to make it very big, which I was like oh it sounds good and all that, but then it kind of I lost interest بخاطر اینکه I felt like it lost the meaning for me. But I talked to another one. So anyways, the book is very authentic. All the pictures are my pictures from my iPhones or family or friends' iPhones and my writings. And so that's what I did because everybody said the book should outreach so many other people behind my Instagram. So that's why I did it. And it's been great. 1 year anniversary. 1 year since it's been published. Oh, چه عالیه. Yes.
خیلی عالی. I think if I had to چی میگن با یه advice یا چیزی این پادکست رو رپ اپ کنم در مورد لایف، در مورد کریر، در مورد هر چیزی، اینه که it's okay to get people's opinion, but never ever let them form your future or tell you who you are. You always define yourself. You're going to have a lot of people in your life in different phases of your life who are going to tell you you can't do this, you can't do that, don't do this, don't do that. But always listen to your heart, follow your passion, work hard, cut out the noise like those frogs. I love that story and I'm going to put it on my Instagram. I have to find it because I had seen it before. And that applies to anything in life, by the way. And چی میگن سرتو بذار پایین و hard work always wins. هر کسی جرنی خودش differentه and not one size fits all. Just have fun, work hard and pursue your dream. That's what we always tell our kids. That's what we've been doing. It's not easy. Valley, it all depends on how you respond to it. Life is full of adversities, lots and lots, a lot of detours, a lot of stop signs, a lot of red lights. But embrace it. Embrace it. Greet each day with a smile and just do what you love. And avoid negativity, avoid the naysayers, and you can accomplish all the things that seem impossible. مرسی. مرسی، خیلی عالی بود. اینستاگرامتون پابلیکه یا پرایوته؟ It's private, ولی you can follow me definitely. خوشحال شدم. Thank you for inviting me. مرسی که اومدیم. واقعا خیلی کیف کردم از شنیدن جرنیتون، استوریتون و مطمئنم که خیلی اینسپایرینگه برای خود من که حداقل خیلی بود و مرسی که با ما شیر کردیم. مرسی، خیلی ممنون. خیلی خوشحال شدم با آشناییتون و منم از شما خیلی یاد گرفتم. مرسی. Have a great one. Until next time. Next time. Bye bye. Thank you.